بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا محمد و آله الطاهرین و لعنت الله علی اعدائه اجمعین. اولا خیلی تشکر میکنم از شما آقایان محترم و برادران عزیز به خاطر این اقدام بجا و انشاءالله مؤثر، یعنی تکریم شهیدان و بزرگداشت نام مکرم و مطهر شهیدان. یعنی اینی که ما یک اقدام کننده رو، یک حرکت کننده رو بزرگ بداریم و به او اهمیت بدیم، این نه فقط تکریم اوست و نه فقط تکریم کار اوست، بلکه به معنای ایجاد تداوم در حرکت اوست. این مهمه، از همه مهمتر این. وقتی شما یه نفری میره در میدان جهاد، شما این رو تکریم میکنید. 3 کار انجام دادید. یکی این که این مجاهد فی سبیل الله رو تکریم کردید، احترام کردید. یکی این که جهاد را تکریم کردید. کار سوم این است که دیگران رو به ادامه این راه شما تشویق کردید. یعنی این اتفاقی است که در جنگ تحمیلی ما و دفاع مقدس 8 ساله ما اتفاق افتاد. یعنی یه جوانی رفت جبهه و شهید شد، پدر او، مادر او، مردم دیگه به نام او افتخار کردند. این موجب شد افراد زیادی به سمت میدان جهاد حرکت کنند، یعنی این راه ادامه پیدا کنه. در دوران دفاع مقدس از رزمندگان با احترام یاد میشد. این موجب میشد که کسان زیادی میل به این حرکت و به این میدان پیدا کنند. خب این یه اتفاقی است که افتاده در دوره دفاع مقدس. بعد از اونم تا امروز کم و بیش این کار شده. توجه داشته باشید که برای همین خاصیت سوم مخالفین شما، دشمنان شما میخوان یاد شهدا احیا نشه و شهدا تکریم نشن. برای خاطر همین مسئله سومی، برای اینکه جاده شهادت کور بشه، مسدود بشه، برای اینکه دیگران تشویق به حرکت مجاهدانه نکنن. دیدند و تجربه کردند و ما و شما هم تجربه کردیم که وقتی نام شهدا، یاد شهیدان با عظمت برده میشه، جوان امروز که نه دوره جنگ رو دیده، نه دوره امام رو دیده، نه خاطره از اون زمان داره، وقتی میفهمه که یک جایی در اون طرف منطقه با هزاران فرسنگ فاصله دارن با دشمنان میجنگن، این عاشق حرکت به میدان جهاد میشه، پا میشه میره در حلب، در بوکمال، در نمیدونم فلان زینبیه بنا میکنه جنگیدن و به شهادت هم میرسه. این ببینید، این به خاطر این است که شما از شهید احترام کردید، چون شهادت
مورد تکریم قرار گرفته، این به طور طبیعی حرکت شهادت طلبانه رو، حرکت مجاهدانه رو در کشور تقویت میکنه. و راز اقتدار یک ملت هم همینه که جوانانش، افراد فعالش در میدانها دلیر وارد بشن، گستاخ وارد بشن، نترسن. نه اینکه حتما باید مردان ما شهید بشن، نه، دنبال این نیستیم. دنبال این هستیم که همه ماها در عرصه‌های گوناگون و دشوار قدرت این رو داشته باشیم که سینمون رو سپر کنیم، قدرت این رو داشته باشیم که ایستادگی کنیم. این مهمه. اگر این شد، این ملت پیروزه، این ملت مقتدره، این ملت هرگز ذلیل نمیشه، کسی نمیتوانه او رو زیر دست خودش قرار بده. این ببینید چقدر مهمه یاد شهیدان. خب این مطالبی که ذکر کردن آقایون، این کارهایی که انجام گرفته، اینا کارهای خوبی است، متنوعی است و خوب انتخاب کردید. کارهای مختلفی است که هم جنبه هنری، هم جنبه علمی، هم جنبه تبلیغی، هم جنبه خدماتی، همه رو مراعات کردید و کارهای خوبی انجام گرفته و انشالله که بتوانید به بهترین وجه این کار رو تمام کنید. مهم این است که ما توجه کنیم به این که پیام شهیدان چیه. این مهم. پیام شهیدان به ما چیه؟ و یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. این پیام شهیدان. همه تلاش دشمنان، امروز دشمنان ملت ایران، حالا همه تلاششون در جنگ نرم چیه؟ اینه که ملت ایران رو اندوهگین و ناامید و ترسیده و اینها بکنن، وادار کنن ملت ایران مایوس باشه، بترسه از ورود در میدان. پیام شهدا نقطه مقابل اینه: الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. خوف و حزن برداشته است در میدان شهادت. این پیام روز اول شهیدان نیست که خیال کنیم والا مثلا 30 ساله 35 ساله شهید شده. نه، این پیام همیشگی شهیدانه. یعنی اونا در جوار قدس الهی و نعمت الهی هم که هستن، مرتب دارن به ما پیام میدن، بشارت میدن: یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من بعدهم الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. این پیام شهداست. اگر وارد میدان مبارزه بشیم، یعنی همون چیزی که دشمنان ما از اون میترسند و واهمه دارن، باید بدانیم که خدای متعال بیم و ترس و اندوه رو از ما دور میکنه. کمون که در دوره دفاع مقدس هم همینجور بود. اون کسانی که میرفتن جبهه، یه مدتی اونجاها بودن، وقتی که میخواستن برگردن به محیط خانواده و شهر، براشون محیط شهر سنگین بود. یعنی واقعا فشار براشون داشت. اونجا مثل بهشت بود براشون. یه معنویتی بود، یه روحانیتی بود. خوش بودن، خوشه به معنای روحی و معنوی و غرق در ذکر الهی بودن. اینجوری بودن. جوانها اونجا بهشون واقعا در زیر رگبار، زیر خمپاره، زیر ترکش لذت می بردن. این خاصیت فداکاری است، خاصیت حضور در میدان مبارزه لله و جهاد فی سبیل الله.
وقتی می آمدن داخل شهر و این ارتباطات و انتظامات شهری و اینها رو می دیدن، مناسبات گوناگونی که در محیط ها هست، دلشون می گرفت، غالبا دلشون می گرفت. به ما می گفتن، واقعش هم همین بود، این به خاطر این است که اونجا صفا هست، اونجا معنویت هست، اونجا بهش هست. این لا خوف علیهم ولا هم یحزنون مصداق کاملش اونجاست. و خب الحمدلله مردم کرمان هم امتحان خوبی دادن در طول زمان. بنده خاطرات خوبی از کرمان و مردم کرمان و علمای کرمان و جوانهای کرمان و خاطرات خیلی خوبی دارم از قبل از انقلاب، از سال 42 43 که ما با کرمان ارتباط پیدا کردیم و رفت آمد کردیم. اونجا همیشه همین جور بوده، مردم علاقمند، مؤمن، شریف، نجیب، مردم نجیب واقعا، و در خط درست حرکت کردن. یعنی عامه مردم اینجور بودن، به حمدالله عناصر برجسته‌ای هم تو اینها پیدا شدن. تو علماشون هم همینجور. واقعا ما علمایی که ما دیدیم در کرمان مردمان بسیار خوب، مؤمن، علاقمند، نجیب، نجابت کرمانی ها. امروز هم که خب الحمدلله در خدمت اسلام و در خدمت انقلاب هستن مردم کرمان، و هرچه بیشتر باید تلاش کنن، کار کنن، به خصوص جوان ها، مخصوصا جوان ها، برای اینکه بتوانن سهم خودشون رو در پیشرفت کشور انشاءالله ادا کنند، همچنانی که در گذشته ادا کردند. و ما هم دعا میکنیم که خداوند متعال به همه شما توفیق بده و بتوانید این وظایف بزرگ را، از جمله این کار بزرگداشت رو با بهترین وجهی انشاءالله انجام بدید. خدا انشاءالله شما را حفظ کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.